بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بحثی از ما درباره حقوق زن و فمینیزم بود. این سیمینه جلسه هسته که در خدمت شما مطالب مهم را بیان منم. بحث کاملا علمیه و بعضی اصطلاحات را باید شما ذهن نشین کنین که در امتحان ماه. چون که یک کلاسی بچه را ما گرفته نتونستم، لذا از بچه ها گزارش منم که این ویدیو را حتما گوش کنه چون کلاس از نا میس رفت. امروز که بحث در رابطه حق و تکلیف است که حق و تکلیف چی رابطه ما بین خود داره. به هر حال وقتی که ما از حقوق زن گپ میزنیم یا فمینیستار نظرات تو غنینا زیاد رایتس مونن یا حق مونن، ما باید کاملا معنای حق را هم بفهمی که حق چند اقسام داره، چند مفهوم چی است. به هر حال یک بحث کاملا علمی و پرچالش است. حتی در مفهوم حق هم بسیار بحث های شده. ما معنای معروف حق را که در ذهن شما تقریبا یک اجمالی طور پر شاید موجود باشه و که حق همیه که فلانی یعنی حق را داره، یعنی رایش که داره، یا زن بر شوهر یعنی حق را داره، یا شوهر بر زن که است ای حق را داره. لیکن اگر به اصطلاح علمی ما حق را اگر باید توخ کنی، معنیش یه که حق یک مفهوم اضافیه، یعنی یک نسبت را باید ما در نظر بگیری، یعنی ضرورت و نیاز طرف مقابل را داره وقتی معنی حق را ما که برایش دیسکس کنی. لذا حق همیشه قایم و متکی دو چیز است، یعنی دو طرف است. یکی که در منی عربی میگم من له حق که او برای زو حق هست، یعنی ما حق دارم مثال کے طور پر، و دیگری که ای که من علیه الحق که بر گردن زو حق است، یعنی شوهر بر گردن زن خو حق داره و زن بر گردن شوهر خو حق داره. لذا میگن که وقتی که حق را مد نظر میگیری مفهوم اصطلاحی را یک مفهوم نسبیه، یعنی نسبت را باید مد نظر بگیری، طرف مقابل را نسبت را باید مد نظر بگیری. یک نفر صاحب حق است و دیگر لبه که حق بر ازو است. این معنی را باید شما مد نظر بگیری. لذا امزیجی زن و جوانهای عزیز معلوم میشه که وقتی ما حق را دو طرف گفتی که داره باید باشه، دو طرف باید باشه، یک کسی که حق داره، یک کسی که گردن زو حق موره. وقتی ما این را توق منی در کنارش تکلیف معلوم میشه که تکلیف لازم نیه که دو طرف باشه. یعنی وقتی مفهوم تکلیف ما بررسی منی، یک نفرم کافیه برای تکلیف که این کار را الزام است که انجام بده، باید انجام بده. لذا دمانی تکلیف مو یک طرف هم اگر باشه کافی است، اگر دو طرف بود خو هیچی. لیکن فرق بسیار واضح و بنیادی حق و تکلیف میه که حق دو طرف است و تکلیف یک طرف داره، یعنی یک نفرم که است برای انجام کار کافی است. اگر ما میخوایی که امی خود حق را از نگاه اسلام اگر ما بررسی کنی، چون ما وقتی که حق را از نگاه فمینیستان توغمونی، از نگاه اونایی که فمینیزم را پرچارشی مونه یا لیبرالیسم پرچارشی مونه یا سکولاریسم پرچارشی مونه، ما در دنیا در سلسله حقوق و در سلسله رایتس دو قطب روبرو میشی، یعنی دو بینش را یا دو دیدگاه را یا دو نظر را که در تضاد یک دیگه خواسته ما معمولا روبرو میشی. یک است فرهنگ الهی، دویمنیش است فرهنگ الهادی. فرهنگ الهادی مو فرهنگ غربی را ما میگی که وقتی ما میگی فرهنگ غربی یا فرهنگ الهادی یعنی اینایی که خدا را دیگه کنار میله، محوریت خدا را که باید قرار بده او را کنار میله، وحی را انکار مونه. و ما قبلا هم گفتم عقل بشری را اینها زیاتر بریشی گپ میزنه و ترجیح میده و پریارتی برای شناسایی چیزها و عقل بشری که است معیار است. لذا در مقابلش اگر متوخ کنی اگر الله محوری باید اگر باشی، این میگه فرهنگ الهی، یعنی خدا محوری تمام چیزا، من جمله از حقوقم خداوند متعال است. مهمترین حق ها در منی دیدگاه اسلام هم حق الله است. دیدی ما در منی اسکولم خانده یک حقوق البعض است، یعنی حقوق انسان ها یک حقوق خدا است. در منی اسلامی مطالب و اسلامی تعلیمات کی بحث منی
اینها فرهنگ غربی و فرهنگ الحادی اینها حقوق الله را اصلا بحث نمونه. اصلا دمنی چارتر آف هیومن رایتس هم اگر برتوخ کنی اصلا بحثی از حقوق الله که نشده و مطرح اصلا نیه. لذا اینا منشه اعتبار حقوق را تمام را، یعنی او اراده و خواست مردم را خیال منن و اعتقاد دارن. درست نقطه مقابلی از موها که مو مذهبی استی، مو میگی نه، در مقابل حقوق الله حقوق العباد ساتشی یک حقوق خدا هم هسته که او اصلی است، او محور است، او اصالت داره. اگر مو محور حقوق الله را مد نظر بگیری بسیاری از مشکلات حل میشه که ما دمنی کلاس هم در خدمت شما گفتم. امین یک بحث علمی که برای خود امی چارتر آف هیومن رایتس و حقوق انسانی و اونهایی که حقوق نسوا یا حقوق زن را بحث منن، زیاد حقوق منن. وقتی ما میگی حقوق اعتبارش چیه که هم در گفتم اینا میگه حقوق اعتبارشی که او اعتبار داده میشه و حقوق و او شناسایی میشه و حقوق مردم او خواستی مردم است، اراده مردم است. معیار گیر از نه مردم است، معیار گیر از نه اراده انسان ها هست، اراده خداوند متعال نیه. لذا موز نه وقت سوال مونی که چارتر آف هیومن رایتس وقتی که نوشته شد یا ملک ها باید حقوق جهانی، حقوق بشری جهانی را، یعنی حقوق انسانی که دمنی سازمان بین الملل هم هست، اقوام متحده هم هست که یک قانون لیکای شده درباره حقوق انسان ها که باید رعایت شونه. ما میگی که خب اگر یگو ملک برای چارتر آف هیومن رایتس یا حقوق انسان ها که در اقوام متحده است، اینا معیار چیه که بریز نه عمل کنی؟ خب شما خو اینا ایرمو گفت که منشه حقوق را که شناسایی کنیم و بفهمی او اراده انسان ها هست. در هر ملک از خود خو یک حقوق داره، از خود خو یک قوانینی داره که او قوانین را بنابر خود نظریه فمینیستا، بنابر نظریه همی فمینیزم و بنابر خود نظریه می افرادهایی که خدا را قبول نداره مگر اراده مردم است. خب عالمی اراده مردم در یک ملک یک قانون را وضع مونه، یک حقوق را شناسایی مونه. اگر بنابر خود از نمو اشکال مونی، اگر هر ملک اونجی رفته در اقوام متحده دستخط نکنه، امضا نکنه که مو برای حقوق عمل مونی او الزام آور نموشه. لذا اقوام متحده که چارتر آف هیومن رایتس لیکای کده، حقوق بشر لیکای کده، ای بعض اوقات ممکنه ادوره بمونه، یعنی بریشی عمل نشنه، بریشی ملکا عمل درآمد کسته نکنه. چرا؟ مگه مردم از ما قبول نداره و خودی اقوام متحده شما میگین که اراده مردم معیار قرار داره، منشأ کسته، اعتبار اراده مردم است. مردم ملک مثال تو بر پاکستان این قوانین شما را قبول نداره، چنان که مو در منی اقوام متحده هم این مشکلات را میگنی که بسیار از ملکا میگه که مو این قوانین دستور که جهانی که تو جور کردیم مو این را قبول نداره. مثال که پر نام زن و مرد باید مساوی حقوق داده شنه، اسلامی ممالک بعضی اسلامی ممالک میگن نه مو قبول نداره. مثلا همینجی بعضی از اسلامی ممالک ها اهل سنت و نام زن که است باید صدر جور نشنه، ایران هم که است میگه صدر باید جور نشنه، در حالی که چارتر آف هیومن رایتس شما میگین که صدر زن هم صدر جور شده میتونه، یعنی پرزیدنت که است جور شده میتونه. لذا برایش که است ممکنه عمل نشنه. اینمینجی اینا که است لنگ میشه و او چیزی که اسلام میخواه مو میگی که توخکو مو در مقابل از اینکه منشأ و شناخت حقوق انسان ها باشه و خواست انسان ها باشه، در مقابل از این باید خدا را مو قرار بدی، چون خدا آفرینش موجودات است، خدا تمام کائنات در وجود آورده، خدا این کائنات به در دنیا که در وجود آورده، انسان ها را در وجود آورده و او بهتر مفهمه که قوانین باید چطور باشه، باید چطور نظم در این دنیا که است اپلای شونه چطور باشه، باید فرموله و کرایتریای نظم چطور باشه، حقوق دیگه که رعایت میشه او که است چطور باشه، او بهتر مفهمه. ما پیشنهاد دادم دخل گفتم که یک انجینیر او بهتر خبره که ما چطور که است نقشه جور کنیم، چون او کار کرده، زحمت کشیده، خداوند متعال کائنات جور کرده، روی بوری خود جور کرده، کن فیکون کفته، خب خودش قوانین که است خبره. لذا اگر ازیدی توکنی چارتر آف هیومن رایتس هم که است مشکل مواجه نموشه، روی مشکل که است روبرو نموشه. و حقوق انسانی که شما میگین این ارزش داره، این در مطابق خودی فرموله شما از بین که است موره و ممکنه مردم برای ازی که مو چارتر آف هیومن رایتس یا یک ملک بوری عمل کنی اوتینگ شونه و اکثریت ایره بگه که مو چارتر آف هیومن رایتس اقوام متحده یا حقوق انسانی اقوام متحده مو قبول نداره. لذا این یک مشکل که است مردم و می خودی فمینیستا
روبرو میشم موضوع خاطر میگه که شما منشأ را باید پیدا کنین، اساس باید گم نکنین و اساسیه که باید خدا را محور قرار بدین. خدا را که محور قرار دادین خود به خود خداوند متعال لفظ و کلمه یا مثال که طور بر عمل تکلیف را برای دوش انسان ها، برای شانه انسان ها میندازه و بسیاری از مشکلات حل میشه. و اگر مو تکلیف محور باشی خود به خود باور کن که حقوق مردم هم رعایت میشه. مثلا خدا مر تکلیف داده که ما باید بعضی از اعمال را انجام بدیم، نماز را ما باید انجام بدیم. وقتی انسان نماز را انجام داد، صحیح معنی البته نماز انجام داد، نه ریاکارانه یا بعضی از افرادهای مذهبی که ظاهر بین هستند اونها یا ریاکار هستند، اونها رو کار نداره. صحیح معنی اگر انسان نماز را انجام بده، این الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر، نماز که است از فحشا و منکر که است انسان را دور میله. یعنی چی فحشا و منکر؟ یعنی که هر گناه و هر فحشا و هر بدی و هر پست انسان را نماز نمیله که بره دنبال چی بره. خب لازمی ازویه که یکی ازویه که حق مردم را باید ما رعایت کنم، حق والدین ما باید رعایت کنم، حق زن را ما باید رعایت کنم، حق اجتماع را ما باید رعایت کنم، حق دیگه خود که ما باید رعایت کنیم. یک نماز را ما مثالش میزنم، همونطور روزه را، همونطور دیگه عبادات را، چون که ما در بال یک هستی را میگردم، یک موجودی را میگردم که او امر کده و ما لحاظ ورلد ویو جهان بینی توحیدی ما قبول کردم که او صاحب حکمت است، او حکیم است، او بهتر قوانین را خبر داره و او قوانینی که برای انسان ها آورده او لاجواب که است قانون است. ما برای قانون از او که عمل کنیم دنیا که است گلزار میشه. لذا ما میگیم که دایره تکلیف وسیع‌تر است از دایره حق و مشکلات که است بسیار که است حل میشه. همینجا ما یک نکته دیگه بگم، اونهایی که زیاد داد و فریاد آزادی میزنه یا داد و فریاد حقوق مونه، در نگاه دین مور میگه که تو بعض اوقات حق از خود رعایت نمیتونی، یعنی حق از خود تو فولفیل نمیتونی، حق از خود تو برایش عمل نمیتونی که حق از خود ادا کنی. معنی اینه که مدمنی دعای کمیل میخوانی، نه که میگه ظلمت نفسی، ما بر نفس از خود ظلم کردم. یعنی چی؟ یعنی ما در مرحله اول حق از خود ادا کنم، حق از خود ادا کنم. ای سیکولار افراد یا ای فمینیستا اینها بیچارگو مثل اسما جهانگیر که تو ببینی یک فمینیست بود که از دنیا رفته، ای خوچی به حجاب بود، خوچی که مردها تاوبال میشد و یک ایدئولوژی از خود جور کرده بود که ما امی آزادی از ما حق از مسته. خب از نگاه دین میگه که تو امو عزت و ناموس از خود که در درجه اول ای حق است که مردم تو آماجگاه جوانها جور نشنی، مردها جور نشنی و حواس مردها جور نشنی. حق است که تو خود محفوظ بیلی. لذا تو که در میدان آمدی، تو که در روی بری جوانها شده دی، مردها شده دی، اونها مای بری حق تو عمله مونه، بس تو مای بری حق ریب که در پاکستان ریب در زیاد شده تو آواز بلند می‌کنی. میگن نه اول مورد تو خود مورد ریب شاید که است قرار بگیری. به هر حال اسما جهانگیر خوب بدنام نبود، لیکن بعضی از فمینیستای زن اونها ممکنه خوشنمای باشه و به حجاب باشن، کالاهای عجیب باشه و بعضی از کارهای غلط هم کنه و خب او باید برای حق دخترها و حق ریب و حق تجاوز جنسی اونها گپ بزنه، ممکنه خودی مورد حمله قرار بگیره و خودی مورد ظلم قرار بگیره. از خاطر چی؟ از خاطر خود از اینکه چون خود آزاد نکرده. این اشکال بسیار اساسی است. بعض وقت ما گفتم که اگر ما حق را خود ما مد نظر بگیریم، یعنی حق انسانی را مد نظر بگیریم و خاص اراده انسان ها را منشأ قرار بدیم، یک دختر باید خودکشی بکنه، یک بچه باید خودکشی بکنه، یک بلو کارهای دیگه که باید غلط کارها باید انجام بده. چرا؟ چون که حقش است. میگه ما آزاد است و ما کار منم ونی خانه بریز ظلم شده، ما باید خودکشی کنیم. در حالی که اگر حق الله را مد نظر بگیری، اونجی یک شخص حتی برای جسم از خود هم اختیار نداره که ما برم از مرزی خود ما خودکشی کنیم، یا حتی یک خراش بگیره، یک زخم که است بگیره. اینها آثار است و مو طرف عزیزا باید توجه کنی. امیدوارم که این مباحثی که مختصر در خدمت شما گفتم اینها مفید ثابت شده باشد. در این سلسله مباحث های بسیار زیاد است. گفتم هزارها کتاب ها لیکای شده که ما باید اونها را آهسته آهسته در خدمت شما و شما هم اگر اینترست داشتین بیان کنم تا آهسته آهسته جوان های یک اصطلاحات علمی منی وجود پیدا شونه و معاشره علمی شونه، سطحی معاشره مو بس دیگه از این باید عبور کنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.